سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم قلبتون سرشار از شادی و شوق زندگی باشه و در هر کاری که انجام میدید حضور خداوند رو در کنارتون احساس بکنید و این رو هم بدونید برای رسیدن به اهدافتون اگر فقط به فکر خودتون باشید شکست شما تضمین شده هست، چون زندگی مثل یک بازی گروهی هست که آدم‌ها برای بهتر زندگی کردن، برای موفق شدن و پیشرفت در کارهاشون به هم احتیاج دارن و تا زمانی که شما به اطرافیانتون انرژی مثبت ندید، کمکشون نکنید، کمکی هم دریافت نمی کنید و این رو بدونید که به تنهایی نمیتونید خیلی از کارها رو انجام بدید و به هر حال یک جایی در یک موقعیتی قرار میگیرید که به کمک انسانها احتیاج پیدا میکنید. پس سعی بکنید در کارهایی که انجام میدید فقط منافع شخصی و خودتون رو در نظر نگیرید. سعی کنید اطرافیانتون و آدم‌هایی که باهاشون در ارتباط هستید هم در نظر داشته باشید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، فرزند، بیماری، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. سحر به بوی گلستان دمی شدم در باغ، که تا چو بلبل بیدل کنم علاج دماغ. به جلوه گل سوری نگاه می کردم، که بود در شب تیره به روشنی چو چراغ. چنان به حسن و جوانی خویشتن مغرور، که داشت از دل بلبل هزار گونه فراق. گشاده نرگس رعنا ز حسرت آب از چشم، نهاده لاله ز سودا به جان و دل صد داغ. زبان کشیده چو تیغی به سرزنش سوسن، دهان گشاده شقایق چو مردم ایغاغ. یکی چو باده پرستان صراحی اندر دست، یکی چو ساقی مستان به کف گرفته ایاغ. نشاط و عیش و جوانی چو گل غنیمت دان، که حافظا نبود بر رسول غیر بلاغ. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ میگه به جوانی و شادابی خودت مغرور نشو، بهش نناز که همه اینها فانی هستن و روزی به پایان میرسن. بدون با غرور و تکبر جایی در بین مردم نخواهی داشت. و حافظ غزلش رو با یک صحنه پردازی زیبا شروع میکنه که سحرگاهان به باغ رفتم که مثل بلبل از بوی گل استشمام بکنم. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه غرور و تکبر بیجا مانع رسیدن شما به اهدافتون و مانع موفقیتتون میشه. پس خودتون رو از غرور و خودخواهی دور بکنید. وقت اون رسیده که اگر دیوار و حصاری بین خودتون و آدم‌ها کشیدید، این حصار رو از میون بردارید، در بین مردم برید، باهاشون معاشرت بکنید و همونطور که گفته شد دست از غرور بیجاتون بردارید. دوره جوانی به پایان میرسه و شما به دوره خواهید رسید که به اطرافیانتون، به انسانها و دوستاتون احتیاج پیدا میکنید. پس بهتره قدر لحظاتتون رو بدونید تا دچار پشیمونی نشید. حافظ میگه یک فرصتی به شما رو میاره که نباید این فرصت رو از دست بدید و باید ازش استفاده بکنید برای رسیدن به اهدافتون، برای رسیدن به نیتتون. ولی نباید عجله کنید، شتاب زده عمل بکنید. اما همونطور که گفته شد موقعیت رو هم نباید از دست بدید. عاقبت اندیشی داشته باشید و تند روی نکنید در این موقعیت.
و توصیه حافظ به شما اینه که از افراط و تفریط هم دوری بکنید. دوستان، در مورد نیتی که دارید، حافظ میگه نیت شما سرانجام خوب و دلانگیزی داره، به شرط اینکه همونطور که گفته شد مغرور نباشید. به همه توجه کنید، به همه مهر بورزید تا اشکی رو برطرف بکنید و دلی رو به دست بیارید. از سرزنش و حرفهای اطرافیانتون، آدمهای حسود نباید ناراحت بشید، چون اونها زمانی که میبینن شما دارید راه موفقیت رو سپری میکنید، پشت سر میذارید و طی میکنید، توجهشون به شما جلب میشه و سعی میکنن حرفهایی بزنن که شما رو ناامید کنن و در واقع از پیشرفتتون جلوگیری بکنن. حافظ میگه شور و نشاط جوانی رو مثل یک گل غنیمت بدون، چون عمر گل کوتاه هست و آدم سعی میکنه زمانی که یک گلی داره ازش خیلی خوب مراقبت بکنه، از دیدنش لذت ببره و سعی میکنه حفظش بکنه. دوران جوانی هم مثل عمر گل کوتاه هست، پس بهتره ازش استفاده بکنید، ازش لذت ببرید، چون این دوران سپری میشه و فقط حسرتش برای شما باقی خواهد ماند. دوستان، در مورد نیتی که دارید یا حالا کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه نیت شما برآورده میشه و انجام میشه، به شرط اینکه اطرافیانتون از شما رضایت داشته باشن. پدر و مادرتون، همسرتون، دوستتون از شما رضایت داشته باشن. اگر در این کاری که دارید انجام میدید نارضایتی از شخص شما داشته باشن، مطمئن باشید پشت سر هم براتون مشکلاتی به وجود میاد و تا زمانی که این رضایت کسب نشه همچنان این مشکلات ادامه خواهد داشت. حافظ میگه افرادی که سست عنصر هستن، افرادی که اراده قوی ندارن، زمانی که یکی ازشون انتقاد میکنه یا یکی ازشون ایراد میگیره، خیلی این انتقاد و ایراد رو به خودشون میگیرن و ناامید میشن، دست از تلاششون بر میدارن و دیگه رو به جلو حرکت نمیکنن. سعی بکنید مثل مبارزان جنگ باشید. اگر تصمیمی گرفتید و میدونید این تصمیم درست هست، فکر کنید دارید در یک پیکار جنگ قدم میذارید و دارید خودتون رو برای یک مبارزه آماده میکنید. دست از تلاشتون بر ندارید و با اراده قوی تا حاصل شدن نتیجه دست از تلاشتون بر ندارید. در ادامه حافظ میگه در این راهی که قدم گذاشتید و حاضرید برای رسیدن به هدفتون هر کاری انجام بدید و هر سختی رو تحمل کنید، گاهی دچار این فکر و اندیشه میشید که نکنه دارم عمر خودم رو بیهوده در این راه تلف میکنم، نکنه نتیجه دلخواهم حاصل نشه. ولی توصیه حافظ به شما اینه که شک، تردید و دودلی رو از دلتون بیرون بکنید. اگر به درست بودن این راه اطمینان دارید، راهتون رو ادامه بدید و از مال حرام دوری بکنید. تنها امیدتون به خدا باشه. با تلاش و اراده قوی میتونید به نیتتون برسید. دوستانی که نیت احساسی یا نیت کاری داشتن، حافظ میگه دنبال دیداری هستید که این دیدار فعلا برای شما میسر نشده. درسته که در این راه تلاش زیادی کردید، افراد زیادی رو دیدید که با اون شخص مورد نظرتون ملاقات داشته باشید، اما تا الان این موفقیت برای شما حاصل نشده، چون مقدماتش برای شما فراهم نیست، چون شما آمادگی این ملاقات رو ندارید. سعی بکنید این اتفاق رو به یک زمان دیگه موکول بکنید که خودتون آمادگیش رو داشته باشید و شرایط هم از همه نظر براتون مهیا باشه. دوستان، اگر اتفاقی افتاده اخیراً که پدر یا مادرتون رو آزرده خاطر کردید، بحثی پیش اومده، ناراحتی و کدورتی بینتون اتفاق افتاده، بهتر هر چه زودتر از این دو بزرگوار دلجویی بکنید. پدر و مادر گوهر گرانبهایی هستن که مثل و مانند اونها دیگه نخواهد آمد در زندگی ما
و بهترین معلم ما هستن برای گرفتن درس زندگی. پس سعی بکنید اگر کدورت و ناراحتی و آزردگی خاطری براشون پیش اومده ازشون دلجویی بکنید، از دلشون در بیارید که خدای نکرده اتفاق بدی برای شما نیفته. در آخر هم دوستان، اگر نیت مسافرت داشتید، باید بگم سفری در پیش خواهید داشت که این سفر برای شما سودمند هست. در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم ازدواج براتون عملی میشه، اما در مورد طلاق یک راه طولانی در پیش دارید. یه مقداری کارهای طلاقتون به آرامی پیش میره. در حال حاضر طلاق براتون اتفاق نمیفته. و اگر نیت تغییر شغل یا تغییر مکان داشتید، گشایش در کار شما حاصل میشه، اما باید کمی صبر کنید. در حال حاضر این اتفاق براتون نمیفته، اما شدنیه. و دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم در حال حاضر شرایط بیمارتون به همین منوال ادامه خواهد داشت و تغییری در وضعیت ایشون دیده نمیشه. بهتره بیشتر بهش رسیدگی بکنید، حداقل از لحاظ روحی بیشتر بهش رسیدگی بکنید که روحیه خودش رو حفظ بکنه. به امید خدا رفته رفته بهبودی براشون حاصل میشه. در حال حاضر بهبودی چندانی براشون از نظر جسمانی اتفاق نمیفته. و دوستانی هم که نیت فرزند داشتن، حافظ میگه فرزندی در خانواده شما متولد میشه که با تولد این فرزند اتفاقات خوب پشت سر هم برای شما میفته و مشکلاتتون یکی پس از دیگری حل میشه. و نکته‌ای که حافظ در آخر داره بهتون گوش زد میکنه در مورد نیتی که دارید و در مورد هدفتون، میگه همونطور که اول فال بهش اشاره شد، دست از غرور، تکبر و خودخواهیتون بردارید، چون خودخواهی باعث به وجود اومدن حس نفرت، حس حسادت و گاهی اعتماد به نفس کاذب و رشد کاذب میشه. و در واقع خودخواهی شما یعنی شما دشمن خودتون هستین. در واقع تنها دشمن انسان هم درون خودش هست. شما وقتی با درون خودتون صلح و هماهنگی نداشته باشید، این رو در اطرافیانتون هم میبینید. و از همین جهته که میگن اگر میخواید دنیاتون رو تغییر بدید، اگر میخواید شرایط رو عوض بکنید، این تغییر رو از خودتون شروع بکنید. شما زمانی که خودتون رو اصلاح میکنید، رفتارهای بدتون رو کنار میذارید، عادتهای بدتون رو کنار میذارید و در روش زندگیتون تغییرات مثبت ایجاد میکنید، رفته رفته میبینید که این تغییرات مثبت در اطرافیانتون هم داره ایجاد میشه. برای اینکه سعی میکنید روابطتون رو با آدم‌ها اصلاح بکنید، با هر کسی نشست و برخاست نکنید. خیلی وقتا در اتفاقاتی که میفته خودتون رو سرزنش نمی کنید، خودتون رو ناراحت نمی کنید، خودتون رو درگیر حرفایی که زده میشه نمی کنید و همه اینها باعث میشه که تغییر اساسی رو در زندگیتون ببینید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.